سلام، حالتون چطوره؟ خیلی خوش اومدین به آخرین ویدیوی گرامری که از این کتاب روی این چنل گذاشته میشه. 5 تا درس پشت سر هم و میخوام تو یه ویدیو براتون بذارم و تمامش کنم. بعد از اون دیگه فریزال وربه که مبحث گرامری حساب نمیشه، اونا جداگونه توی فرمت دیگه براتون میذارم، ولی این آخریشه. مرسی از همه کسایی که این مجموعه رو دیدن تا اینجا و امروز قرار با هم تمومش کنیم. خیلی خوشحالم، اصلا ناراحت نیستم که یه مجموعه داره تموم میشه، چون بعدش خیلی چیزا شروع میشه. این واقعا طولانی بود، خیلی هم داشت منو اذیت میکرد، چون که قول داده بودم حتما انجامش بدم. بعد توی یوتیوب هم دارم میذارمش. یوتیوب هم میدونید که دیگه اون قدری که باید ارزش بذاره واسه محتوای آموزشی نمیذاره و بیشتر تمرکزش واسه فان و این چیزاست که خیلی ها رو سوق میده به سمت اینستاگرام که پیج درست کنن و در واقع دوراشون رو بفروشن. ولی خب این یه چیزی بود که من به خودم قول داده بودم حتما روی یوتیوب قرار بدم. و بازم مرسی از اونایی که این مجموعه رو توی یوتیوب دیدن و دانلودش نکردن. مرسی از همتون. اگه موافقید بریم شروع کنیم. امروز خستگی نداریم، باید با انرژی تا تهش نگاه کنیم که حتما کلی چیز خوب یاد بگیریم. اینجا فعل و حرف اضافه های مخصوص به فعل ها، یه جای حرف اضافه معنی فعل رو توی اون جمله تغییر میده، باید اینو تشخیص بدیم. یه جاهای یک استفاده از یک حرف اضافه اشتباهه، اصلا نباید حرف اضافه بذاریم. و این 5 تا درس کمک میکنه که کلا این مسئله، البته کلا که نه، تا حد خیلی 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 زیادی حل بشه. بریم شروع کنیم. Let's go. خب بچه با فعل talk و speak شروع میکنیم. صحبت کردن، حرف زدن با کسی. این تو میگیره، اینو زیاد شنیدید دیگه و زیاد هم دیدید. یه نکته‌ای که هست، علاوه بر تو میتونید with هم قرار بدین شما. Talk to or speak to somebody or with somebody. Talk with, speak with somebody. Who were you talking to? I wasn't talking to anyone. Did you speak to your friend? Did you speak to Amir مثلا? Yes, I spoke to him. I spoke with him. ببین جفتش میشه to و with برای speak و talk. خب بعدش listen to. Listen to گوش دادن به. وقتی رانندگی میکنم دوست دارم رادیو گوش بدم. Listen to the radio. Not listen the radio. یه تو باید بذاری، listen خالی که نمیشه که، زشته. When I'm driving, I like to listen to the radio. به من گوش بدید. چی میشه؟ Listen to me. چرا هیچ وقت بهم گوش نمیدی؟ Why don't you ever listen to me? چرا هیچ وقت بهم گوش نمیدی؟ Listen to. باریکلا. عذرخواهی کردن از کسی. Apologize to somebody. Not apologize somebody. یه to میخواد. Apologize هم مثل listen نیاز به to داره بچه ها. ببین اینجا گفته، من گفتم حواستون به پرانتزیا باشه، اینا اشتباهات رایجه. ببین نباید این اشتباه بکنی. They apologize to me for their mistake. چیزی که بعد از for میاد دلیل عذرخواهی کردنشونه. به خاطر اشتباهشون for their mistake. They apologize to me for their mistake. Apologize to. باریکلا. یه چیزی رو میخوای به کسی توضیح بدی. Explain something to somebody. Can you explain this word to me? میتونی این کلمه رو برام توضیح بدی؟ Can you explain this situation to me? این موقعیت رو برام توضیح بدی که چی شد، چه خبر شد. خب explain something to someone. بچه دقت کنید، نمیگیم explain me، میگیم explain something to me. اگه بخوای یه چیزی رو توضیح بدی explain something، چیزی نیاز حرف اضافه نمیخواد. ولی به کسی میخوای توضیح بدی to somebody. اوکی؟ دقت بکنید. حالا میخوای به کسی توضیح بدی که چی شد، چجوری این مثلا اتفاق افتاد، چرا مثلا فلانی اون کارو کرد. کلمات پرسشی what, how, why اینا رو دقت کنید. بعدن هم برای یه حرف اضافه های دیگه و یه کلمات دیگه، یه فعل های دیگه میگیم. اینا رو باز دارن همچین حالتی رو. خب تو میگی مثلا explain to somebody، چون گفتم to نیاز داره برای somebody. What, how, why و ادامه جمله. مثلا بهشون توضیح دادم چرا رو دقت کن. بهشون توضیح دادم چرا ناراحتم، چرا نگرانم. I explained to them why I was worried.
ببین دیگه چیزی نمیخواد بعد از to them وقتی میخوای why رو بگی دیگه هیچ حرف اضافه نمیاری. explain to somebody what, how, why ادامه جمله. یا مثلا let me describe یعنی شرح دادن، مثل explain میمونه تو این ساختار. let me describe to you what I saw. بذار برات شرح بدم که چی دیدم، توصیف کنم چی دیدم. what رو دقت میکنید بچه ها؟ describe to somebody what ادامه جمله what I saw. نمیگیم describe you یعنی تو رو توصیف کنم. من میخوام بگم برات توصیف کنم. describe to you what I saw. خب بچه تلفن زدن، ایمیل زدن، تکست دادن، تماس گرفتن که دوتاش فون و کال، یکیش بریتیشه این و این امریکن. ایمیل زدن اینا حرف اضافه نمیخواد وقتی میخوایم بگیم به کسی زنگ زدم، ایمیل زدم. اوکی؟ مثلا I called the airline to cancel my flight. I called the airline. ببین حرف اضافه نیورد، مستقیم بعد از call گفتم به کی زنگ زدم، به اینا زنگ زدم، به ایرلاین زنگ زدم که پروازم رو کنسل کنه. ولی ما میگیم write a letter to somebody. write که میکنید مثلا یه نامه مینویسید، چیزی مینویسید برای کسی، میگیم to somebody. دو تا فعل داریم، یکی پاسخ دادن، یکی سوال کردن. سوال پرسیدن و ask که اینجا منظور درخواست نیست. سوال و جواب نیازی به حرف اضافه نداره. مثلا یه چیزی رو میخوای جواب بدی یا به کسی یه موضوعی رو جواب بدی، یه سوالی رو، میگی answer somebody, answer something. ایمیلمو جواب پاسخ ندادی، answer نکردی. You didn't answer my email. answer something. نیاز به حرف اضافه نداره. ولی reply نیاز داره. reply مثل answer نیست. یادتونه تو درس noun و preposition reply که اسم بودم با to می اومد، این reply فعلا با to میاد. reply to an email, to a letter, etc. ولی answer to نمیخواد، هیچی نمیخواد. ask هم وقتی سواله، میخوای از کسی چیزی بپرسی، هیچ حرف اضافه‌ای نمیخواد. If there's anything you want to know, you can ask me. If there's anything you want to know, you can ask me. Ask somebody. ask to me نیست. ask me. بدون حرف اضافه. از یکی تشکر میکنی. You thank somebody. شما میخوای بگی ممنونم ازت، چی میگی؟ Thank you. نمیگی thank to you. Thank you. I thanked him. ازش تشکر کردم. For doing something. برای چی ازش تشکر کردی؟ He thanked me for helping him. پس دلیل تشکرتو بعد از for میتونی بیاری. ازم تشکر کرد برای اینکه کمکش کردم. For helping him. اوکی؟ thank to me نداریم. پس بچه دقت بفرمایید. خب بریم قسمت بعدی. verb plus at. بچه فعل های نگاه انداختن. look, stare یعنی زل زدن. glance یعنی نگاه کوچیک و اجمالی، یه نگاه بندازی. و کالوکیشناش have a look, take a look اینا با at میاد. چرا این شکلی نگاه میکنی؟ Why are you looking at me like that? چرا اینجوری نگاه میکنی؟ Look at somebody or something. خندیدن به کسی یا چیزی. Laugh at. Why are you laughing at me? چرا دارین به میخندین؟ Laugh at. I look stupid with this haircut. آرایشگرم خیلی کار قشنگی انجام داده رو سرم. میگم I look stupid with this haircut. Everybody will laugh at me for sure. همه بهم خواهند خندید. Laugh at me. بعدی نشونه گرفتن یا طرف کسی گرفتن. چیزی رو طرف کسی بگیری یا نشونه بگیری. میشه point یا aim something at somebody or something. مثلا don't point that knife at me. It's dangerous. چاقوه رو طرف من نگیر. Don't point something at somebody. Don't point the knife at me. چاقو رو سمت من نگیر. خطرناکه. یا shoot or fire یعنی شلیک کردن که میتونی یک گانش هم بگی. shoot a gun. بازم با at میاد. پس هم نشونه گرفتن aim و هم shoot شلیک کردن با at میاد. We saw someone with a gun shooting at birds. But he didn't hit any. هیچ کدومو نزد. دیدی یه نفر داره به
پرنده ها شلیک میکنه. poor birds. بعضی فعلا با حرف اضافه معنیشون فرق میکنه. مثلا shout و throw. shout یعنی فریاد زدن، داد زدن سر کسی. بعضی وقتا داد میزنی به خاطر اینکه عصبانی، میشه shout at. بعضی وقتا داد میزنی که طرف صداتو بشنوه، روشو برگردونه، متوجه بشه. hear you so that they can hear you. این میشه shout to. پس at وقتی عصبانی shout at somebody. shout to somebody وقتی داد میزنی که فلانی نگام کن، بشنو صدای منو، توجه کن. پس shout at somebody. He got very angry. عصبی شد. And started shouting at me. Shout to so that they can hear you. He shouted to me from the other side of the street. از اون سمت خیابون داد زد که من صداشو بشنوم، رو میکنم اونور. But I didn't really. I don't care about him or her. Throw something at, throw something to. Throw at خودتون حدس بزنید دیگه. این یکم مثل دوباره شعارت خشنه. میندازی که بزنیش. Somebody threw an egg at the politician. یه نفر یه تخم مرغ پر کرد سمت سیاستمدار. Rest in peace to him. و throw something to یعنی پرت کنی که طرف بگیرتش، کچ کنه. نمیزنی که هیتش کنی، بزنی لتو پارش کنی. وقتی to استفاده میکنی با throw یعنی میزنی که بگیره، کچ کنه. Lisa shouted catch. دازد بگیر. And threw the keys to me from the window. و از پنجره کلیدا رو برام پرتاب کرد. Threw to بندازی که بگیره. Threw at بندازی که بزنی. اوکی؟ پس بچه ها این فعل و حرف اضافه ها مهم بود. آماده اید بریم درس دوم. هنوز چیزی نگفتیم. 1/5 بود. بریم سراغ 1/5 دوم. خب بچه ها بریم قسمت دوم. وقتی راجع به چیزی صحبت میکنی، میخونی یا میدونی با about میگیش. Talk about, read about something, know about. بدونی راجع به یه قضیه ای اطلاعات داشته باشی. ما راجع به کلی چیز تو جلسه صحبت کردیم. صحبت کردن در مورد چیزی. Talk about. We talked about a lot of things at the meeting. و این قسمت خیلی دقت کنید. بچه ها discuss وقتیه که با یه نفر صحبت میکنی برای اینکه مثلا یه دیسیژنی، یه صحبت مهمیه، دیسکاشن یا دیسکاس کردن یه چیز مهمیه، صحبت میکنی که به یه نتیجه‌ای برسی، یه تصمیمی بگیری. بهش میگن دیسکاس یا دیسکاشن. خود دیسکاس something هیچ حرف اضافه‌ای نمیخواد. وقتی راجع به یه موضوع صحبت میکنی you discuss something نباید حرف اضافه استفاده کنی. discuss something همین. discuss about و این چیزا نداریم. We discussed what we should do. راجع به این که باید چیکار کنیم صحبت کردیم. Discuss something. ولی وقتی به صورت کالوکیشن میاد have a discussion باید با about بگیش. We had a discussion about what we should do. اوکی؟ پس دقت کنید. کالوکیشن که باشه have a discussion با about میگی. خود discuss باشه فعل که همین معنی رو میده. دیگه هیچ حرف اضافه‌ای نمیذاری. خیلی خوب. وقتی یه سیچویشنی وجود داره، یه مشکلی هست، یه اتفاقی افتاده یا یه شرایطی وجود داره و تو میخوای یه کاری واسه ایمپروو کردن اون شرایط، یه کاری انجام بدی شرایط بهتر شه. You do something about it. یه کاری واسه اون شرایط میکنی. یه کاریش میکنی. یا ممکنه هیچ کاری نکنی. بی خیال باشی. You do nothing about it. کاری واسهش نمیکنی. So, to do something or nothing to improve a situation, you should do something about something. Do nothing about something. اگه نگران مشکل هستی، باید یک کاری واسهش انجام بدی. Do something about it. If you're worried about the problem, you should definitely do something about it. یه کاری بکنی، شرایط بهتر شه. اوکی؟ این هم یه چیزیه که رایجه بچه یاد بگیری. خب، ask قبلا گفتم میگیم ask somebody از یه نفر یه سوالی بپرسی. اونجا معنی سوال پرسیدن داشت. اینجا معنی درخواست داره. مثلا درخواست داری یه نفر somebody یه کاری برات انجام بده. میگی ask somebody اونی که میخوای واسه کار انجام بده یا اون شرکت مثلا for something. I sent an email to the company. ایمیل فرستادم. Asking someone, the company,
for more information about the job. So I asked the company for more information. Ask somebody for something. Ask the company for more information. ازشون اطلاعات بیشتر درخواست کردم در مورد شغل. ولی این ساختار رو نگاه کنید. Ask somebody the way, the time, etc. preposition نمیخواد. مثلا از یه نفر ساعت رو میپرسی، راه رو میپرسی، منظور آدرس به سمت یه جایی، میگی ask somebody the way or the time و چیزای شبیه این. مثلا I ask somebody the way to the station. از یه نفر راه یا مسیر ایستگاه رو پرسیدم. The way to the station. preposition نمیخواد تو این حالت. فعل بعدی apply یعنی make a formal request. یه درخواست رسمیه. مثلا شما میخوای یه شرکتی بری، یه درخواستی میکنی، یه اپلای میکنی به اونجا. علت اپلای کردنت، علت درخواستت هم چی بود؟ علت درخواستت هم بعد از for میاری. مثلا apply to a company، to اون جایی که میخوای درخواستتو بدی to میاد. علت درخواستت بعد از for میاد. مثلا for a job، برای شغلی اپلای میکنی. مثلا apply to a university for مثلا admission، برای پذیرش. I think you could do this job. کنم میتونی این شغل رو از پسش بر بیای. Why don't you apply for it? Apply for این it به چی برمیگرده؟ به اون شغل. مثل اینجا a job بعد از for میاد. حالا به کجا اپلای میکنی؟ اونو باید بین این دوتا بگی. منتظر کسی باشی wait for somebody. منتظر اتفاقی باشی که بیفته wait for something to happen. پس wait با for میاد. منتظرم نمون، بعداً بهت ملحق میشم. Don't wait for me. Wait for somebody. For me. I'll join you later. هنوز بیرون نمیرم. منتظرم بارون بند بیاد. منتظرم یه اتفاقی بیفته. Wait for something to happen. I'm not going out yet. I'm waiting for the rain to stop. Something to happen. یه اتفاقی بیفته. باز با wait for میاد. دنبال یه چیزی بگردی یه جایی. میگی search، اونجا که توش دنبال یه چیزی میگردی بدون حرف اضافه. حالا دنبال چی میگردی بعد از for. For example, I've searched the house، اینجا a place، for my keys. دنبال کلیدام گشتم خونه رو. But I still can't find them. ممکنه حالا یه آدم رو بگردی search a person، تو جیبش تفنگ مفنگی نداشته باشه. search a place مثل اینجا که خونه رو گشتی search the house. کیف رو بگردی مثلا search your bag for a pen، دنبال یک خودکار بگردی و غیره. خب انگلیسی زبان ها یه ساختاری دارن، یه چیزی، یه جمله میگن که ما زیاد تو فارسی نمیگیم. اونم اینه که مثلا از خونه میخوای بری سر کار، میتونی جفتش رو توی یک جمله استفاده کنی، اشکالی نداره. مثلا تو خونه میخوای بگی میرم سر کار، معمولا تو فارسی نمیگیم خونه رو به مقصد محل کارم ترک میکنم، ولی تو انگلیسی گاهی میگن. مبدأ و گاهی میتونن حذف کنن. leave a place for another place. مثلا I haven't seen her، ندیدمش، since از وقتی که she left home for work. دقت میکنی؟ she left home or she left for work. مبدأ home، مقصد work، سر کار. از وقتی رفته سر کار یعنی خونه رو واسه یه کار ترک کرده، ندیدمش. متوجه شدین؟ بریم سراغ care. بچه‌ها care چند تا حرف اضافه میگیره، فت و فراوون. هر کدوم یه معنی داره. مثلا take care of مطمئنم بیشترین چیزی که تا حالا شنیدین. یعنی مراقب چیزی باشی، امن نگهش داری، مسئولیت چیزی رو داشته باشی. Don't worry about me, I can take care of myself. نگران من نباش، از پس خودم برمیام، حواسم به خودم هست، مسئولیت خودم رو میپذیرم. I can take care of myself. یا بعضی وقتا دوباره حالت مسئولیت پذیری داره. مثلا travel arrangements میخوای تو انجامش بدی، تو کاراشو بکنی. I'll take care of the travel arrangements. یعنی تو مسئولیتشو میپذیری، انجامش میدی. You don't need to do anything. شما نیاز نیست کاری انجام بدی. I'll take care of it. خودم حواسم هست. ولی care for somebody یعنی مراقبش باشی. care با for که بیاد مراقب. take نداره، خود care اینجا فعله. اوکی؟ مثلا
Alan is 85 and lives alone. He needs somebody to care for him. 85 سالشه، تنها زندگی میکنه. یه نفر رو نیاز داره که حواسش بهش باشه، مراقبش باشه. Keep them safe, take care of them. برای حالت مثبت. حالت منفی یعنی دوست نداری، مثلا I don't care for something یعنی I don't like it. اینو زیاد تمرکز نمی‌کنم روش، مهم نیست. I don't care for hot weather means I don't like it. Care about یعنی اهمیت دادن. فکر کنی چیزی یا کسی مهمه. I care about my brother یعنی برادرم واسم مهمه. He's very selfish. He doesn't care about other people. خودخواهه، به بقیه اهمیت نمیده، اصلا براش مهم نیست، فقط خودش، سلفیشه. Care about other people. همین care اگه با کلمه پرسشی بیاد مثل what, where, how بازم معنی اهمیت دادن و مهم بودن میده، دیگه about نمیخواد. گفتم این کلمات پرسشی رو دقت کنید، ببین about نمیخواد. You can do what you like. I don't care what you do. برام مهم نیست چی کار میکنی. Care what ادامه جمله. I don't care how it's done. Just do it. برام مهم نیست چه جوری انجام میشه، فقط انجامش بده. I don't care where you're from. برام مهم نیست اهل کجایی. I don't care where you live. کجا زندگی میکنی. I don't care what he might say to me. I am just going to meet him. برام مهم نیست چی ممکنه بهم بگه، میرم ببینمش. Okay? یعنی اهمیت داشتن، مهم بودن. و آخریش look. Look for دنبال چیزی بگردی. Search for سعی کنی پیداش کنی. I've lost my keys. Can you help me to look for them? کلیدامو گم کردم. میتونی کمکم کنی بگردم پیداشون کنم. Look for بگردی تا پیدا کنی. Try to find. Search for میشه look for. پس look for همون search for. ولی look after کلی فرق داره. شبیه take care ofه. یعنی مراقب چیزی باشی، امن نگهش داری یا توی شرایط خوب نگهش داری. مثلا کتاب قرض دادی، میگی لطفاً حواست بهش باشه. You can borrow this book, but please look after it. Look after. مراقبش باش. یا همون جمله‌ای که الان 85 سالشه تنها زندگی میکنه، گفتیم که he needs somebody to care for him. مراقبش باشه، میتونیم look after هم بگیم. همون معنی رو میده. Look after him. مراقبش باشه. To keep him safe or keep him in good condition. اوکی بچه‌ها؟ اینم از 1/5 بریم درس سوم. خسته نشدید. Let's go. خب بچه‌ها تو این درس هر بخشش یه فعله ولی با حروف اضافه مختلف که هر کدوم معنیش زمین تا آسمون با اون یکی فرق داره. پس خیلی خوب به این درس دقت کنید لطفاً. اولیش hear، فعل hear یعنی شنیدن. 3 تا حرف اضافه میتونی بگیر. About, of, from. Hear about یعنی یه چیزی بهت گفته شده باشه، یعنی مثلا خبر بهت رسیده باشه راجع به یه موضوعی. Okay? To be told about something. مثلا did you hear about the fire at the hotel؟ یعنی کسی راجع به آتش سوزی هتل بهت گفته یا نه، خبرشو بهت داده یا نه. Hear about یعنی این، راجع به شنیدی یا نه. یه موضوع اتفاق افتاده، یکی بهت گفته you heard about it. ولی of در مورد موجودیت یه چیزی، یعنی اصلا شنیدی همچین چیزی وجود، اسمشو شنیدی مثلا یا میدونی وجود داره، این میشه hear of. Know that somebody or something exists. مثلا who is Tom Hart? I have no idea. I've never heard of him. تا حالا نشنیدم اسمشو. Hear of someone یعنی اصلا نشنیدی، نمیدونستی وجود خارجی داره. اوکی؟ و آخریش خیلی مهم. Hear from. Hear from یعنی در ارتباط بودن. To be in contact with somebody. Contact رو دقت کن. مثلا Have you heard from Jane recently? اخیراً با جین کانتکت داشتی یا نه؟ یعنی به هم زنگ زدین، همو دیدین، تکست دادین، ایمیل دادین یا نه؟ این میشه hear from somebody. To be in contact. Yes, she called me a few days ago. So I've heard from her. یعنی باش در ارتباط بودم. چند روز پیش بهم زنگ زد. اوکی؟ پس بچه فرق اینا رو دقت بکنید. بریم بعدی. خب think about, think of.
یه وقتایی خیلی تفاوتشون کمه، میتونی جفتش رو استفاده کنی. مثلا وقتی تنهام اغلب به تو فکر میکنم. When I'm alone I often think of you or think about you. اینجا خیلی فرق خاصی نداره. یا وقتی درباره پلن‌های ممکنه آیندت صحبت میکنی. مثلا خواهرم قراره بره کانادا. خب این پلنشه، میخواد در آینده possible future actions. اوکی؟ اینجا هم میتونی بگی think of هم think about، فرقی نداره. Possible future actions جفتش ممکنه. My sister is thinking of going to Canada. My sister is thinking about going to Canada. مشکلی نداره هر دو رو استفاده کنید. اما بقیه جاها فرقشون رو باید در نظر بگیرید. Think about something یعنی چیزی رو در نظر گرفتن. To concentrate your mind on it یعنی راجبش فکر کنی، یه موضوعیه تو داری راجبش فکر میکنی به اون، یعنی ذهنتو متمرکز میکنی رو اون قضیه که مثلا اتفاق افتاده، یه حرفی که بهت زدن مثلا، یعنی consider it در نظرش میگیری. مثلا یه حرفی بهم زدی، من تصمیم گرفتم به حرفت گوش کنم. خب من نشستم به حرفت فکر کردم، یعنی در نظرش گرفتم، ذهنم رو گذاشتم روش. میگم think about. I've thought about what you said and I've decided to take your advice. Take your advice یعنی گوش کنم به حرفت، نصیحتت. So I've thought about it. I've considered it. پول بهم قرض میدی؟ Will you lend me the money? پول رو بهم قرض میدی؟ I'll think about it. Means I'll consider it. I'll concentrate my mind on it. And I will definitely say no to you. قطعا این یه روش مؤدبانه اینه که بگی نه بهت قرض نمیدم. حالا think of something اینجا دیگه consider نیست. اینجا داری یه ایده تولید میکنی تو سرت. این ایده من بود، من اول بهش فکر کردم، یعنی من اول این ایده رو تو ذهنم produce کردم. produce رو دقت کنید و think of. It was my idea. I thought of it first. I thought of it means I produced it first in my mind. خجالت زده شدم. نمیتونستم به هیچ چی فکر کنم که بگم، یعنی هیچ ایده‌ای تو سرم نمی اومد. وقتی راجع به اپینین و ایده صحبت میکنیم، میخوایم تو ذهنمون تولید کنیم، میگیم think of. I felt embarrassed. I couldn't think of anything to say. نمیتونستم به چیزی فکر کنم که بگم. Think of something. اوکی؟ خب اینجا وقتی میخوای از کسی بپرسی که نظرشو بهت بگه، و این باز بحث اپینین مطرحه، میگی think of. What did you think of the movie? نظر راجع به فیلم چی بود؟ یعنی یه ایده تو ذهنت پرودوس کن بهم بگو. ولی حالت منفیش باز مثل اون care for بود. I don't care for it یعنی I don't like it. اینجا think of باز منفی آورده. I didn't think much of it یعنی زیاد دوستش نداشتم. باز اینم من زیاد تاکید نمی کنم روش، همون حالتهای مثبت رو نگاه کنیم. بریم سراغ dream. dream about something. و نمیگم being or doing something. Dream about something یعنی خواب دیدن، خواب چیزی رو دیدن. I dreamt about you last night. دیشب خواب تو دیدم. Dream about someone or something. این تو خوابه. When you're asleep. ولی dream of این فقط about بود. Dream of یا dream about being or doing something یعنی تصور کردن. Imagine. اینجا شما بیداری دیگه، خواب نیست. پس being و doing رو یادتون باشه. دو تا حرف اضافی of و about رو میتونه بگیره. Do you dream of being rich and famous؟ یعنی تصور میکنی پولدار بودن و مشهور بودن و. Do you dream about being rich؟ جفتش میشه of و about یعنی imagine. Do you imagine being rich؟ خب یه اصطلاح داریم I wouldn't dream of doing something یعنی حتی فکرشم نمی کنم. منظور چیه؟ یعنی هیچ وقت انجامش نمیدم. I wouldn't dream of doing something. شما میگی که به من میگی Don't tell anyone what I said. به هیچکی نگو چی گفتم. منم میگم حتی فکرشم نمی کنم. I wouldn't dream of it. No. به هیچکی نمیگم. خیالت راحت. هیچ وقت این کارو نمی کنم. این صرفا اصطلاح بچه ها. حالا بریم سراغ complain. بچه complain وقتی از نارضایتی میاد. یعنی شما شاکی. مثلا رفتی رستوران غذاش خوب نبوده.
شما complain میکنی، ابراز نارضایتی میکنی. یا حالا شاکی بودن اونقدر جدی منظورم نیست که توی مثلا دادگاه رفته باشی یا نه. ابراز نارضایتی. Say that you're not satisfied. این با این ساختار میاد. Complain to somebody. مثلا الان توی کیس رستوران به کی ابراز نارضایتی میکنی؟ Complain to the manager of the restaurant. برای چی؟ برای غذا. در مورد غذا من ابراز نارضایتی میکنم. About the food. متوجه شدین؟ To somebody about something. به کی ابراز نارضایتی میکنی؟ برای چی؟ در مورد چی؟ So, we complained to the manager of the restaurant about the food. متوجه شدین؟ یه complain of هم داریم که واسه درد و مریضی و این چیزا میاد. ناله. ما میگیم ناله میکنه از اون دردش. ناله کن. Complain of a pain, complain of an illness, etc. Say that you have a pain. یعنی از یه دردی بنالی. We called the doctor because George was complaining of a pain in his stomach. چرا دستم اینجا بود. In his stomach. زنگ زدیم دکتر چون جورج داشت از درد شکمش مینالید. Complain of a pain. pain رو دقت میکنید با of میاد. اوکی؟ Complain of. حالا remind هم یه ذره تریکیه. یه وقتی remind رو استفاده میکنی یعنی یادآوری کردن. بعضی وقتا remind میکنی کسی رو واسه اینکه جلوی فراموش کردنش رو بگیری. مثلا جلسه داشت یادش میرفت تو یادش آوردی. جلوی فراموشی رو گرفتی. اینجا میگی remind about. It's good you reminded me about the meeting. خوب شد یادم آوردی جلسه رو. Remind someone about something. باعث شدی فراموش نکنه. جلوی فراموشی رو گرفتی. کاملا یادم رفته بود. ولی بعضی وقتا یه نفر رو یه چیزی یادش میاری تجدید خاطره میکنه. یعنی یه چیزی رو یادآوری میکنه. نه اینکه چیزی رو داشته فراموش میکرده تو یادش بیاری یا نه. بحث این نیست. یه چیزی از خاطرات گذشته یا مثلا یه آدمی رو دیده تو مثلا یه چهره‌ای میبینی تو رو یاد یه نفر دیگه میندازه. باعث میشه یه چیزی رو یادت بیاد. اون میشه remind of. مثلا this house این خونه reminds me of the one I lived in when I was a child. این خونه منو یاده اون خونه میندازه که وقتی بچه بودم توش زندگی میکردم. پس این خونه باعث این میشه که من اونو یادآوری کنم. جلوی فراموشی رو نمیگیره. فقط اون چیزو یادم آورده. Cause somebody to remember something. یا این عکس ریچارد رو نگاه کن. تو رو یاد کی میندازه؟ یعنی باعث میشه کی رو یادآوری کنی؟ Who does he remind you of? Remind someone of. باعث میشه که تو remember کنی. اوکی بچه؟ خب نصف بیشترش تموم شد. بریم 1/5 یکی مونده به آخر رو با هم داشته باشیم. خب بچه accuse یعنی متهم کردن. یه نفر رو متهم میکنی به کاری. accuse somebody of doing something. تینا منو به خودخواه بودن متهم کرد. نه اینکه متهم باز منظور دادگاه باشه. اونم البته accuse رو میگیره. ولی اینجا یعنی صرفاً انگو به هم چسبوند. Tina accused me of being selfish. Accuse somebody of something. بعد از of اون چیزی که منو متهم کرده رو میگم. علت متهم کردنش. Suspect somebody of مثل accuse ساختارش. Suspect یعنی مشکوک بودن. مثلا Some students were suspected of cheating in the exam. یعنی مشکوک بودن به تقلب. Teacher suspected them of cheating. معلم به اونا واسه تقلب شک کرد. To suspect or accuse somebody of doing something. تایید کردن و رد کردن. با approve و disapprove of. His parents don't approve of what he does. پدر و مادرش کارشو تایید نمی کنن. تایید کردن approve of something کارشو. بعد از of کارشو میگید. چی رو تایید نمی کنن؟ What he does. کارهایی که میکنه. But they can't stop him. جلوش هم نمیتونن بگیرن. خب مردن بر اثر چیزی. Die of و یا from. جفتشو میتونی استفاده کن. Die of an illness, die from an illness. خودم به شخص from رو بیشتر استفاده میکنم. What did he die of?
or what did he die from? He died from a heart attack. بر اثر حمله قلبی مرد. Die of. مرد بر اثر ادامه دلیلشو میگی. مریضیشو میگی مثلا. Consist of. این احتمالا زیاد شنید. یعنی تشکیل شده از. We had an enormous meal. یه وعده خیلی گنده داشتیم. وعده خیلی مشتی. It consisted of 7 courses. کورس یعنی اون بخش های وعده غذایی. مثلا مین کورس میشه غذای اصلی، حالا دسر داریم، پیش غذا، اینا همه کدوم یه کورس حساب میشه. میگه اون وعده ما the meal it consisted of تشکیل شده بود از یا داشت 7 courses. خب یه سری فعل ها با for میاد بچه ها، مثل پرداخت کردن، به یه نفر یه چیزی پرداخت کنی. pay somebody for. pay somebody هیچ prepositionی نمیخواد، ولی اون چیزی که واسهش پول پرداخت کردی و بعد از for میگی. پول کافی نداشتیم تا واسه وعده پرداخت کنیم. همون وعده مفصله که این بالا 7 بخش داشت. میگیم we didn't have enough money to do what? To pay for the meal. To pay for the meal. بعد از for چی اومده؟ اون چیزی که واسهش میخواستی پول پرداخت کنی. پس بچه for رو حتما بذارید برای چیزی که میخواید پرداخت کنید واسهش. ولی اینجا نه، واسه اینا نباید بذارید. مثلا قبض پرداخت کنی، جریمه، فاین، فی، تکس، رنت، اجاره بخوای بدی، a sum of money. اینا پریپوزیشن نمیخواد. پول کافی برای پرداخت واسه اجاره نداشتیم. We didn't have enough money to pay the rent. پریپوزیشن نمیخواد. رنت یکی از ایناست. اینا پریپوزیشن نمیخواهند. ایناش رنت. از کسی تشکر کنیم میگیم thank somebody. گفتم بهتون. یا کسی رو ببخشی forgive somebody. برای چی؟ علتشو بعد for میگی. مثلا I'll never forgive them. Forgive somebody. بدون حرف اضافه. هیچ وقت نمیبخشمشون. چرا؟ چیشونو نمیبخشی؟ For what they did. I'll never forgive them for what they did. به خاطر کاری که کردن. بعد از for کاریه که انجام دادن. هیچ وقت به خاطر این اونا رو نمیبخشم. Apologize یادتونه عذرخواهی کردن از کسی میشه to somebody دیگه. حالا چرا میخوای ببخشیش؟ برای اون کاری که کرده. For what they did. وقتی فهمیدم اشتباه کردم when I realized I was wrong ازشون عذرخواهی کردم. I apologize to them. Apologize مثل listen بود دیگه با to میومد. به خاطر چی عذرخواهی کردم؟ I apologize to them for my mistake. به خاطر اشتباهم. خب blame یعنی سرزنش کردن کسی. گناهکار شمردن هم میشه. Blame somebody or something for. Everybody blamed me for the accident. همه گفتن من مقصرم. Blame somebody for something. برای accident منو سرزنش کردن. منو مقصر دونستن. Blame somebody مقصر دونستن کسی برای کاری. For something. اینجا for the accident. Somebody is to blame for. Somebody is to blame for یعنی یه نفر مقصر بودن. Everybody said that I was to blame for the accident. همه گفتن که من مقصرم واسه تصادف. I was to blame for the accident. یه مسئله، یه مشکلی رو بندازی گردن کسی. بگی اون مقصره. اگه اینجوری بخوای بگی میگی blame a problem. Blame a situation. Blame مثلا the accident. On somebody. بندازی گردن کسی. on میگی انگار میری رو سرش خراب میکنی اونو. میگی تقصیر توه. تقصیر من نبود. گردن من ننداز. Don't blame it on me. Blame something on somebody. اینم از blame بچه. اینو خوب تمرین کنید. قسمت بعدی فعل suffer. Suffer یعنی رنج بردن. Suffer وقتی با مریضی میاد میگیم suffer from an illness. از این بیماری رنج میبره. Simply means he has that illness. اوکی یعنی اون بیماری رو داره. ولی برای بیماری‌های یکم جدی مثلا heart disease، بیماری قلبی یا همچین چیزایی میاد. یکم باید جدی باشه. Suffer from. بیماری chronic disease رنج میبره آدم ازشون واقعا. There's been an increase in the number of people suffering from heart disease.
یه افزایشی بوده تو تعداد آدمایی که دچار بیماری قلبی هستن، از بیماری قلبی رنج میبرن. suffer from، از کسی یا چیزی در برابر چیز دیگه محافظت کنی. protect، اون چیز. from، اون تهدید، از اون تهدید محافظت کنی. protect them from that. مثلا کرم ضد آفتاب از پوستت در برابر آفتاب محافظت میکنه. protects your skin from the sun. sunscreen protects the skin from the sun. بچه دیپندنت رو یادتونه گفتیم وابسته، گفتیم با آن میاد دیگه، فعلش هم همینه، depend on. اونجا هم همین مثال زدم. بستگی داشتن. I don't know what time we'll arrive. It depends on the traffic. به ترافیک بستگی داره، نمیدونم کی میرسیم. depend on. rely با آن میاد. یه نفر که reliable باشه یعنی میتونی بهش اتکا کنی، مثلا قول میده سر قولش میمونه، میتونی به انا اتکا کنی، اعتماد کنی. You can rely on Anna. She's reliable. Rely on. She always keeps her promises. همیشه سر قولش میمونه. ولی دوباره این کلمات پرسشی رو ببینید. واسه depend به علاوه کلمه پرسشی و ادامه جمله حرف اضافه اجباری نیست. میتونه آن بذارید، میتونید نذارید. Are you going to buy it؟ میخوای بخریش؟ بستگی داره چقدره. چقدره میشه چی؟ How much it is. بستگی داره چقدره. It depends میتونی بگی on how much it is یا it depends how much it is. جفتش درسته. خب بچه بعدیش live on هست که live on money داریم، live on food هم داریم. live on food معمولا یعنی یه غذای مخصوصی رو خوردن فقط، یعنی فقط اون غذا رو بخوری. live on money یعنی با یه مقدار معینی پول، اینجا مقدار پول رو باید بگی، زندگی رو گذروندن. مثلا Michael's salary is very low. حقوقش خیلی کمه. It isn't enough. کافی نیست که بخواد با این زندگی کنه، بگذرونه. Okay? To live on. خب congratulate، تبریک گفتن، ولی خب تبریک هایی که برای دستاوردهای بزرگ استفاده میشن. Congratulate somebody on their achievement. یا compliment، از کسی تعریف کنی. Compliment somebody on اون چیزی که داری واسش تعریف میکنی، اون کاری که کرده، مثلا یه ویژگی که داری ازش تعریف میکنی. خب مثلا I congratulated her، بهش تبریک گفتم. On doing so well in her exams. Doing so well on something. یا the meal was really good، وعده خیلی خوشمزه بود. از مارک تعریف کردم به خاطر استعداد آشپزیش. I complimented Mark on his cooking skills. اینم از یکی مونده به آخری. بریم واسه آخریش، خسته نباشید. خب آماده قسمت آخر هستین؟ بریم تمومش کنیم. Let's go. بچه believe فعلش میتونه حرف اضافه این بگیره توی شرایطی. وقتی شما باور به وجود چیزی دارین، مثلا به وجود خدا، میگی believe in. Do you believe in God؟ به خدا اعتقاد داری؟ یعنی باور داری که وجود داره؟ پس این راجع به وجوده که با این میگی. بعضی وقتا باور بر اینه که مثلا یک کاری خوب انجام بدی، یعنی اعتقاد داری به خوب بودن یک کاری. مثلا میگی I believe in saying what I think. من به این که افکارمو بگم اعتقاد دارم، یعنی اینکه تو خودم نریزم. To say what I think. من به این عمل اعتقاد دارم، یعنی معتقدم it's good to do it، که کار خوبیه که انجام بدم. باز با believe in میاد. In doing something. I believe in saying what I think. Means I believe it is right to say what I think. It is good to say it. ولی وقتی حرف اضافه نمیگیره، یعنی باور کنی که درسته. مثلا یه داستانی شنیدی میگی the story can't be true. نمیتونه درست باشه. I don't believe it. من باورم نمیشه. پس باور بر این که درست باشه نداری. اون قضیه درست باشه باورش نمی کنی. با اینا فرق داره دیگه. این یکیش به حالت وجود داشتن چیزی بود، اعتقاد به وجود و اعتقاد به خوب بودن کاری. ولی اینجا میگه که صرفا باور نمی کنی یه چیزی رو. Believe somebody یعنی کسی رو باور کردن. حرفایی که میگن رو تو باور کنی.
فعل بعدی specialize in یعنی متخصص بودن، تخصص داشتن در چیزی. مثلا Helen is a lawyer. She specializes in company law. توی این تخصص داره. اوکی specialize in تخصص داشتن در چیزی. Succeed in در چیزی موفق شدن یا تونستن که یه کاری انجام بده. I hope you succeed in finding the job you want. امیدوارم تو پیدا کردن شغلی که میخوای موفق باشی. Succeed in doing something. Break into. Our house was broken into a few days ago, but nothing was stolen. ولی هیچ چیز دزدیده نشد. پس break into یعنی دزدکی وارد جایی شدن به قصد خراب. بچه این فعلا رو ببینید با این تو که میاد یه معنی خاصی داره. مثلا crash into خب این یعنی مثلا بزنی crash into a wall یعنی برخورد کنی به دیوار. crash واسه خودرو اینا استفاده میشه. He lost control of the car and crashed into a wall. رفت تو دیوار. crash into تصادف کرد با دیوار. drive into یعنی باز با ماشین بری توی چیزی. bump into باز یعنی برخورد کردن. مثلا in the dark I bumped into a chair یعنی تو تاریکی خوردم به میز. مثلا داشتم راه میرفتم تاریک بود برخورد کردم به میز. run into میتونه چند تا معنی داشته باشه. یکی اینکه مثلا بدوی توی چیزی بخوری برخورد کنی run into. یکیش میشه run into مثلا a problem situation یعنی با یه مسئله روبرو بشی با یه مشکلی روبرو بشی. یا run into a person یعنی با یک فردی unexpectedly ملاقات کنی یعنی یهویی ببینیش. اوکی اینا همش میشه. فعلای بعدی divide something into یعنی تقسیم کردن به چند پارت به چند قسمت. This book or the book is divided into 3 parts یعنی به 3 بخش تقسیم میشه. cut into یعنی به 3 بخش کات کنی ببری. split into جدا کنی به مثلا چند بخش. split cut و divide میبینی همه یه فاز معنایی دارن. translate something for example a book from one language into another. She's a famous writer. Her books have been translated into many languages. یعنی به کلی زبون کاراش کتاباش ترجمه شده. به خیلی زبون translated into یعنی به اون زبونا ترجمه شده. collide برخورد کردن میشه with. There was an accident this morning. A bus collided with a car. یه اتوبوس به یه ماشین برخورد کرد. fill یعنی پر کردن. یه چیزی رو با یه چیزی پر کنی. fill something with another thing. مثلا take this saucepan and fill it with water. یعنی این قابلمه حالا ساسپن میتونه همون پات باشه. پات. این قابلمه رو بگیر و پر آبش کن. fill it with water. provide somebody with. supply somebody with. provide یعنی فراهم کردن. مثلا مدرسه واسه همه دانشجوهاشو واسه شون کتاب فراهم میکنه. provides the students with books or supplies them with books یعنی تأمین میکنه کتابشون. provide or supply somebody with something. خیلی خوب. What happened to that gold watch you used to have? سر اون ساعت طلایی چی اومد؟ چی شد؟ الان کجاست؟ What happened to that gold watch you used to have? Happened to. invitation یادتونه تو درس noun preposition گفتیم با to میاد دعوت کسی به جایی. اینجا فعلش invite somebody to a party, wedding. They only invited a few people. Somebody. به کجا؟ To their wedding. Invite somebody to somewhere. Prefer one thing to another. I prefer tea to coffee. این سلیقه‌ایه. Concentrate تمرکز کردن روی چیزی. I tried to concentrate on my work, but I kept thinking about other things. سعی کردم روی کارم تمرکز کنم. Concentrate on my work. ولی همش راجع به چیزهای دیگه فکر می‌کردم. Insist on. اصرار کردن روی چیز. I wanted to go alone, but some friends of mine
mean some of my friends insisted on coming with me. اصرار کردن بام بیان. Insist on. من خواستم تنها برم. But they insisted on doing something, on coming with me. Spend money on. یعنی پول خرج کنی روی چیزی، برای چیزی. How much money do you spend on food each week? چقدر خرج میکنی واسه غذا هر هفته؟ Spend on. اینجا مثلا میگه how much do you spend on food؟ یعنی how much money do you spend on food؟ Spend on. بعد از آن چیزی رو میگه که واسهش پول خرج میکنی یا خرج کردی، مثلا food در اینجا. اوکی؟ و بچه اینم از آخرین درسی که مبحث گرامری توش داشت. بعد از این دیگه 9 درس فریزال وربه که دیگه توی این قالب کتاب و این شکلی گذاشته نمیشه. کلا مباحث گرامری تموم شد. این آخریش بود. خسته نباشین. مرسی از اونایی که تا اینجا با من همراه بودن. میدونن چقدر طول کشید، میدونن که چقدر این کار زحمت داره، واقعا خستم میکنه. بعضی وقتا الان این ویدیو بذار نگاه کنم 1 ساعت و 11 دقیقه ریکورده. من اینو باید کلی ادیت کنم، براتون کاهشش بدم بذارم تا شما راحت استفاده کنید. خیلی طولانی میشه اگه بخوام سوالا رو براتون حل کنم. اگه تو سوالا مشکلی داشتین واسم بنویسین تو کامنت ها. پیج اینستاگرام رو دنبال کنید، توی کامنت ها پین میکنم. کانال تلگرام رو ببینید، شاید بعضی سوالا رو اونجا برم براتون ضبط کنم جواب بدم. و در کل توی اینستاگرام و تلگرام لطفا منو داشته باشین. اونجا هم خب چون بیشتر اونجایید، کمتر میاد یوتیوب، اونجا دیگه یه خورده خبرها رو بیشتر میرسونم بهتون. منتظر ویدیوهای جدید باشین. قراره کارهای جدیدی انجام بدیم، کارهای هیجان انگیز. چون گرامر رو انگار خیلی دوست ندارید ولی به نظر من واقعا مهمه. اگه از این مجموعه گرامر تا الان استفاده کردین، خواهش میکنم نظرتون رو راجبش بنویسین تو کامنت ها که حالا بقیه دوستانم میبینن آشنا بشن. اگه براتون مفید بوده نبوده هر چی، کلا نظری که دارید و لطفاً پای همین ویدیو تو کامنت ها لطف کنید واسم بنویسید. خیلی ممنون میشم. لایک و کامنت و سابسکرایب و اینا یادتون نره، حتما انجام بدید که ازم حمایت بشه. مرسی. فعلا خداحافظ.